سلامی به قلب مهربون دوست داشتنی تک تکتون. راستش خداوند به من هدیه‌های زیادی داده. هر اون جایی که نیاز به کمک داشتم، نیاز به عشق و مهر و محبت داشتم، عزیزانی رو در مسیرم قرار داده که بدون حضور تک تکشون به این جایی که الان هستم نمی‌رسیدم. بنابراین اومدم امروز اینجا که یکی از سروده‌های خودم رو تقدیم حضور تک تکتون کنم و بدونید که حرف دل من به شماست و اگر حرف دل شما به عزیزتون هم هست خوشحال میشم که برای عزیزانتون بفرستید. نبودین بی حکمت و علت عزیز، این که اینجا و کنون ما با همیم، همچو قطره های باران از یک ابر، اندر اقیانوس و دریا با همیم. چیده رب برنامه دیدار ما بیشک از صدها هزاران سال پیش، رب تو را اندر مسیر من نهاد تا شود به حال من از حال پیش. آمدی نزدم که با نور و سرور با محبت در جهان بلوا کنیم، آمدی که لحظه های تلخ خود پیش هم شیرین تر از حلوا کنیم. این حضور سبز تو چون نوبهار باغ قلبم را چه خرم می کند، سایه نومیدی و اندوه و ترس از سر احساس من کم می کند. داده یزدانم تو را هدیه به من، همچو گل یا میوه از باغ بهشت، در تمام عمر خود گویم سپاس، زین که هستی با من اندر سرنوشت. آخر ای هم روح هم دل هم نفس، از تو کی پیدا شود بهتر رفیق، تو که دست یاری و آغوش باز هرگز از این خسته ننمودی دریغ. این صفت را از خدا داری به ارث، مثل او هستی تو پرمهر و شفیق. این صفت را از خدا داری به ارث، مثل او هستی تو پرمهر و شفیق. دوستتون دارم رفقای عزیزم. مرسی بابت همه مهربونیاتون. بهترین ها رو براتون آرزو میکنم.